به نام خالق هستی. 48 قانون قدرت. قانون 25. خود را از نو خلق کنید. داوری: نقش‌هایی را که جامعه به شما تحمیل می‌کند نپذیرید و هویتی جدید از خود بسازید. هویتی که توجه دیگران را جلب کند و هرگز مخاطبانش را خسته نکند. به جای آنکه اجازه دهید دیگران تصویری را که دوست دارند برایتان تعریف کنند، خود تصویری مطلوب ارائه دهید. کارهای نمایشی ارائه دهید تا قدرتتان تقویت شود و شخصیتتان بالاتر از حد انتظار به نظر آید. رعایت قانون 1. جولیوس سزار اولین اثر مهم خود را در جامعه روم در سال 65 قبل از میلاد بر جای گذاشت، زمانی که او پست شهردار مسئول توزیع غلات و بازی‌های عمومی را به عهده گرفت. او ورود خود را به انظار عمومی با سازماندهی مجموعه‌ای از مناظر به دقت طراحی شده و به موقع آغاز کرد. شکار حیوانات وحشی، نمایش‌های عجیب گلادیاتورها و مسابقات تئاتری. چندین بار هزینه این مراسم را از جیب خود پرداخت کرده بود. برای مردم عادی جولیوس سزار با این رویدادهای بسیار دوست داشتنی همراه شد. همانطور که او به آرامی برای رسیدن به مقام کنسولی بالا رفت، محبوبیت او میان جمعیت به عنوان پایه و اساس قدرت او بود. او تصویری از خود به عنوان یک نمایشگر بزرگ خلق کرده بود. در سال 49 قبل از میلاد، روم در آستانه جنگ داخلی بین رهبران رقیب، سزار سردار و دولتمرد رومی بود. در اوج تنش، سزار معتاد به صحنه در اجرای تئاتر شرکت کرد و پس از آن در تاریکی سرگردان شد و به اردوگاه خود در روبیکون، رودخانه‌ای برگشت که ایتالیا را از گال تقسیم و در آنجا کمپین کرده بود. بازگشت ارتش او به ایتالیا از طریق روبیکون به معنای آغاز جنگ با سردار و دولتمرد رومی بود. سزار قبل از کارکنانش با هر دو طرف بحث کرد و گزینه‌ها را مانند یک بازیگر روی صحنه پیشروی هملت شکل داد. سرانجام برای پایان دادن به یک تک‌گویی خود به ظاهری بیگناه در لبه رودخانه اشاره کرد. سربازی بلند قد که صدای شیپور را به صدا در می آورد و از روی پلی روی روبیکون می گذرد و گفت: بذارین ما این رو به عنوان نشونه‌ای از جانب خدایان بپذیریم و در انتقام از دشمنان دوگانمون از جایی که اونها اشاره میکنن پیروی کنیم. کار از کار گذشته. او همه اینها را به طرزی سرسام‌آور و دراماتیک صحبت به سمت رودخانه اشاره و به چشمان ژنرال خود نگاه می‌کرد. او می‌دانست که این ژنرال‌ها در حمایت از خود نامطمئن هستند، اما سخنوری او آنها را با احساس درام، لحظه و نیاز به استفاده از زمان غرق کرد. یک سخنرانی عامیانه‌تر هرگز همانطور تأثیر را نداشت. ژنرال‌ها برای آرمان او متحد شدند. سزار و ارتشش از روبیکون عبور کردند تا سال بعد سزار و دولتمرد رومی را شکست دادند و سزار را دیکتاتور روم کردند. سزار در جنگ همیشه با ذوق نقش مرد اصلی را بازی می کرد. او مانند هر یک از سربازانش سوارکاری ماهر بود و در پیشی گرفتن از آن در شاهکارهای شجاعت و استقامت افتخار می کرد. او مانند کوهی محکم وارد نبرد شد تا سربازانش او را در انبوه نبرد ببینند، آنها را تشویق کنند و همیشه خود را در مرکز قرار دهند. نمادی خداگونه از قدرت و الگویی برای آنها. از میان تمام ارتش‌های روم، ارتش سزار فداکارترین و وفادارترین ارتش بود. سربازان او مانند مردم عادی که در تفریحات او شرکت کرده،
آمده بودند تا با او و با هدفش همزاد پنداری کنند. پس از شکست سردار و دولتمرد رومی سرگرمی ها بزرگتر شدند. هیچ چیز مانند آنها هرگز در روم دیده نشده بود. عرابه سواری ها تماشایی تر و نبردهای گلادیاتورها دراماتیک تر شدند، زیرا سزار میان اشراف رومی نبردهایی را تا در حد مرگ برگزار کرد. او نبردهای دریایی ساختگی عظیمی را در دریاچه مصنوعی ترتیب داد. نمایشنامه ها در هر بخشی رومی اجرا می شدند. یک تئاتر غول پیکر جدید ساخته شد که در صخره تارپیان اجرا گردید. جمعیتی از سراسر امپراتوری به این رویداد هجوم آوردند. جاده های روم مملو از چادرهای بازدید کنندگان بودند. در سال 45 قبل از میلاد با تعیین زمان ورود خود به شهر برای حداکثر تأثیر و شگفتی، سزار کلئوپاترا را پس از لشکرکشی مصری خود به روم بازگرداند و حتی نمایش‌های عمومی عجیبتری را برگزار کرد. این رویدادها فقط ابزاری برای انحراف مردم نبودند. آنها به طرز چشمگیری درک عمومی از شخصیت سزار را تقویت کردند و او را بزرگتر از زندگی جلوه دادند. سزار استاد چهره عمومی خود بود که برای همیشه از آن آگاه بود. وقتی مقابل جمعیت ظاهر شد، دیدنی ترین لباسهای بنفش را می پوشید. او از هیچ کس سرگردان نمی شد و درباره ظاهر خود بسیار بیهوده بود. گفته می شد که یکی از دلایلی که او از افتخار آفرینی توسط سنا و مردم لذت می برد این بود که در این مواقع می توانست تاج گل ارم بپوشد و طاسی خود را پنهان کند. سزار خطیب چیره دستی بود. او می دانست که چگونه با گفتن کم چیزهای زیادی بگوید. لحظه ای را برای پایان دادن به سخنرانی به منظور بیشترین اثرگذاری درک می کرد. او هرگز در گنجاندن یک شگفتی در حضورهای عمومی خود کوتاهی نکرد. اعلامیه شگفت‌انگیزی که درام آنها را تشدید می کرد. سزار که میان مردم روم بسیار محبوب بود، مورد نفرت و ترس رقبای خود بود. در اواخر مارس 15 مارس در سال 44 قبل از میلاد گروهی از توطئه‌گران به رهبری بروتوس و کاسیوس او را در مجلس سنا محاصره کردند و با ضربات چاقو کشتند. با این حال حتی در حال مرگ حس درام بودن خود را حفظ کرد. با کشیدن رویه لباس روی صورتش قسمت پایین پارچه را رها کرد، به طوری که پاهایش را پوشاند و به او اجازه داد که با پوشاندن آبرومند بمیرد. به گفته سوتونیوس مورخ رومی، آخرین سخنان او به دوست قدیمیش بروتوس که میخواست ضربه دوم را وارد کند یونانی بود. گویی برای پایان یک نمایشنامه تمرین کرده بود. تو هم فرزندم. تفسیر: تئاتر رومی رویدادی برای مردم بود که امروزه جمعیتی غیر قابل تصور در آن حضور دارند. تماشاگران در سالن‌های بسیار بزرگ با کمدی‌های بی‌نظیر سرگرم می‌شوند یا تحت تاثیر تراژدی‌های قرار می‌گیرند. به نظر می‌رسید که تئاتر جوهر زندگی را در شکل متمرکز و دراماتیک خود در بر می‌گرفت. مانند یک مراسم مذهبی، جذابیت آنی و قدرتمندی برای مردم عادی داشت. شاهد جولیوس سزار اولین شخصیت عمومی بود که پیوند حیاتی بین قدرت و تئاتر را درک کرد. این به دلیل علاقه وسواسی خودش به درام بود. او این علاقه را با تبدیل شدن به یک بازیگر و کارگردان در صحنه جهانی تعالی بخشید. او خطوط خود را طوری گفت که گویی فیلمنامه شده است. او اشاره نمود و میان جمعیت حرکت و با این احساس ثابت کرد که چگونه مقابل مخاطبانش ظاهر می شود. او غافلگیری را در کارنامه خود گنجاند، درام را در سخنرانی‌های خود ایجاد و در حضورهای عمومی خود صحنه سازی کرد.
حرکات او به اندازه‌ای گسترده بودند که مردم عادی بتوانند فوراً آنها را درک کنند. او به شدت محبوب شد. سزار ایدئال را برای همه رهبران و صاحبان قدرت تعیین کرد. شما نیز مانند او باید یاد بگیرید که اعمال خود را از طریق تکنیک‌های نمایشی مانند تعجب، تعلیق، ایجاد همدردی و شناسایی نمادین بزرگ کنید. همچنین مانند او شما باید دائما از مخاطبان خود آگاه باشید. از آنچه آنها را خوشحال و خسته می کند باید ترتیبی دهید که خود را در مرکز قرار دهید. توجه را جلب کنید و هرگز به هر قیمتی از صحنه غافل نشوید. رعایت قانون 2. در سال 1831 زن جوانی به نام اوروردوپن دودادانت همسر خانواده خود را ترک و به پاریس نقل مکان کرد. او می‌خواست نویسنده شود. احساس می‌کرد که ازدواج بدتر از زندان است، زیرا نه زمان و نه آزادی به منظور دنبال کردن اشتیاق برای او باقی نگذاشت. او استقلال خود را در پاریس تثبیت و با نوشتن امرار معاش کرد. با این حال بلافاصله پس از ورود دودانت به پایتخت مجبور شد با واقعیت‌های خشن خاصی روبرو شود. برای داشتن هر درجه‌ای از آزادی در پاریس باید پول داشت. برای یک زن پول فقط از طریق ازدواج یا فحشا به دست می‌آید. هیچ زنی تا به حال به امرار معاش از طریق نوشتن نزدیک نشده است. زنان به عنوان یک سرگرمی تحت حمایت شوهرانشان یا به عنوان ارث می نوشتند. در واقع وقتی دوانت برای اولین بار نوشته هایش را به یک سردبیر نشان داد به او گفت خانم شما باید بچه سازی کنید نه ادبیات. بدیهی است که دوانت به پاریس آمده بود تا غیر ممکن را انجام دهد. در پایان او به یک استراتژی رسید تا کاری را انجام دهد که هیچ زنی تا به حال انجام نداده است. یک استراتژی برای بازآفرینی کامل خود. ایجاد یک تصویر عمومی از ساختگی خود. نویسندگان زن قبل از او مجبور شده بودند نقش آماده ای را ایفا کنند، نقش هنرمند درجه 2 که بیشتر برای زنان دیگر می نوشت. دوانت تصمیم گرفت که اگر قرار باشد نقشی را بازی کند، بازی را برگرداند. او نقش یک مرد را بازی خواهد کرد. در سال 1832 یک ناشر اولین رمان مهم دوانت ایندیانا را پذیرفت. او انتخاب کرده بود که آن را با نام مستعار جورج ساند منتشر کند و تمام پاریس تصور می‌کردند که این نویسنده اثرگذار جدید مرد است. دوانت پیش از خلق جورج ساند گاهی اوقات لباس مردانه می پوشید. او همیشه پیراهن‌های مردانه و شلوارهای سواری راحت‌تر می دید. اکنون به عنوان چهره عمومی تصویر را اغراق کرده است. او کت‌های بلند مردانه، کلاه‌های خاکستری، چکمه‌های سنگین و کتانی شیک و زیبا را به کمد لباس خود اضافه کرد. او سیگار می‌کشید و در مکالمه مانند یک مرد رفتار می‌کرد، بدون ترس از تسلط بر گفتگو یا استفاده از یک کلمه تند. این نویسنده عجیب، مرد یا زن، عموم را مجذوب خود کرد و برخلاف سایر نویسندگان زن، ساند خود را میان دسته هنرمندان مرد پذیرفته یافت. او با آنها مشروب می نوشید و سیگار می کشید. حتی با مشهورترین هنرمندان اروپا موست، لیست، شوپن رابطه برقرار کرد. او بود که دوستانش را انتخاب می کرد یا به صلاح دید خودش به رابطه با آنها ادامه می داد. کسانی که ساند را به خوبی می شناختند فهمیدند که شخصیت مرد بودنش از او در برابر چشمهای کنجکاو عمومی محافظت می کند. او در خارج از جهان از ایفای نقش تا حد زیادی لذت می برد. ساند در خلوت خودش ماند. همچنین متوجه شد که شخصیت جورج ساند
می تواند کهنه یا قابل پیش بینی شود و برای جلوگیری از این امر هر از چند گاهی شخصیتی را که خلق کرده بود تغییر میداد. او به جای انجام روابط با مردان مشهور شروع به دخالت در سیاست، رهبری تظاهرات و الهام بخشیدن به شورش‌های دانشجویی کرد. هیچ کس محدودیت‌های شخصیتی را که او خلق کرده بود به او دیکته نمی کرد. مدت‌ها پس از مرگ او و اینکه بیشتر مردم خواندن رمان‌های او را متوقف کردند، تئاتری بودن آن شخصیت همچنان جذاب و الهام بخش بوده است. تفسیر: در طول زندگی عمومی ساند، آشنایان و هنرمندان دیگری که زمانی را در شرکت او سپری کردند این احساس را داشتند که در حضور یک مرد هستند، اما در دفتر خاطرات و پیش نزدیکترین دوستانش مانند گوستاو فلوبر اعتراف کرد که تمایلی به مرد بودن ندارد، بلکه نقشی را برای مصرف عمومی ایفا می کند. آنچه او واقعا می‌خواست قدرت تعیین شخصیت خود بود. او محدودیت‌هایی را که جامعه برایش تعیین می‌کرد رد کرد. با این حال او با خود واقعیش به قدرت نرسید. در عوض شخصیتی خلق کرد که دائم می‌توانست با خواسته های خود سازگار شود. شخصیتی که توجه ها را به خود جلب می کرد. این را درک کنید. دنیا می خواهد نقشی در زندگی به شما اختصاص بدهد و وقتی آن نقش را بپذیرید محکوم به فنا می شوید. قدرت شما به نقشی که انتخاب کرده یا مجبور شده اید به عهده بگیرید محدود است. از طرف دیگر یک بازیگر نقش‌های زیادی را بازی می‌کند. از آن قدرت شکل پذیری لذت ببرید و اگر فراتر از شماست حداقل هویت جدیدی بسازید. هویتی که خودتان ساخته اید و هیچ حد و مرزی توسط دنیایی حسود و کینه‌توز برای آن تعیین نشده است. این عمل سرپیچی پرومیستی است. شما را مسئول خلق خود می کند. هویت جدید شما دقیقاً به این دلیل که شما نیستید از شما در برابر جهان محافظت می کند. این لباسی است که شما می پوشید و در می آورید. لازم نیست آن را شخصاً بگیرید. هویت جدید شما را متمایز می کند و به شما حضور تئاتری می دهد. کسانی که در ردیف‌های عقب هستند می توانند شما را ببینند و صدایتان را بشنوند. کسانی که در ردیف‌های جلو هستند از جسارت شما شگفت زده می شوند. اما مردم در جامعه درباره کسی که بازیگر بزرگی صحبت نمی کنند. منظور آنها این نیست که او احساس می کند، بلکه این است که او در شبیه سازی برتری دارد، هرچند هیچ احساسی ندارد. نکات کلیدی در قدرت: شخصیتی که به نظر می رسد با آن متولد شده اید لزوما آن شخصیتی نیست که شما هستید. فراتر از ویژگی هایی است که از والدین خود به ارث برده و دوستان و همسالانتان به شکلگیری شخصیت شما کمک کردند. وظیفه قدرتمندان این است که کنترل فرایند را در دست بگیرند و اجازه ندهند دیگران این توانایی را برای محدود کردن و شکل دادن به آنها فراهم کنند. خود را تبدیل به شخصیتی قدرتمند کنید. کار کردن روی خود مانند خاک رس باید یکی از بزرگترین و لذت بخشترین وظایف زندگی شما باشد. این شما را در اصل یک هنرمند می سازد. هنرمندی که شما را خلق می کند. در واقع ایده خودسازی از دنیای هنر سرچشمه می‌گیرد. برای هزاران سال تنها پادشاهان و بالاترین درباریان این آزادی را داشتند که چهره عمومی خود را شکل دهند و هویت خود را تعیین کنند. به همین ترتیب تنها پادشاهان و ثروتمندترین اربابان می توانستند تصویر خود را در هنر تعمق کنند و آگاهانه آن را تغییر دهند. بقیه انسان‌ها نقش محدودی را که جامعه از آنها می‌خواست ایفا کردند و خودآگاهی کمی داشتند.
تغییر در این وضعیت را میتوان در نقاشی ولاسکز ساخته شده در سال 1656 تشخیص داد. هنرمند در سمت چپ بوم ظاهر می شود و مقابل تابلویی می ایستد که در حال خلق آن می باشد، اما این به ما پشت می کند. نمی توان آن را دید. کنار او یک شاهزاده خانم، خادمان و یکی از کوتوله های دربار ایستاده اند و همه کار او را تماشا می کنند. افرادی که برای نقاشی ژست میگیرند مستقیما قابل مشاهده نیستند، اما ما می توانیم آنها را در انعکاس‌های کوچک در آینه روی دیوار پشتی ببینیم. پادشاه و ملکه اسپانیا که باید جایی در پیش زمینه خارج از تصویر نشسته باشند. این نقاشی نشان دهنده تغییری چشمگیر در پویایی قدرت و توانایی تعیین موقعیت خود در جامعه است. از نظر ولاسکوز، هنرمند جایگاه بسیار برجسته تری نسبت به پادشاه و ملکه دارد. به یک معنا او قدرتمندتر از آنهاست، زیرا به وضوح کسی است که تصویر را کنترل می کند. ولاسکوز دیگر خود را به عنوان هنرمندی برده و وابسته نمی دید. او خود را تبدیل به یک مرد قدرتمند کرده بود و در واقع اولین مردی غیر از اشراف که آشکارا با تصویر خود در جامعه غربی بازی کردند. هنرمندان و نویسندگان و بعداً شیک‌پوشان و غیرتمندها بودند. امروزه مفهوم خودسازی به آرامی تبدیل به بقیه افراد جامعه و ایدئالی برای آرزو شده است. مانند ولاسکوز، شما باید از خود قدرت بخواهید که موقعیت خود را در نقاشی تعیین و تصویر خود را خلق کنید. اولین گام در فرایند خودسازی خودآگاهی است. آگاهی از خود به عنوان یک بازیگر و کنترل ظاهر و احساسات خود. همانطور که دیدرو گفت، بازیگر بد کسی است که همیشه صادق باشد. افرادی که احساسات خود را زود بروز می‌دهند، خسته کننده و شرم‌آور هستند. با وجود صداقت آنها، جدی گرفتنشان دشوار است. آنهایی که در ملأ عام گریه می‌کنند ممکن است موقتاً همدردی را برانگیزند، اما همدردی به زودی به دلیل وسواس به خود تبدیل به تحقیر و عصبانیت می شود. آنها برای جلب توجه گریه می کنند. ما احساس می کنیم و بخشی بدخواه از ما می خواهد که رضایت آنها را رد کنیم. بازیگران خوب بهتر خودشان را کنترل می کنند. آنها می توانند صمیمانه بازی کنند و بر روی اشک و نگاه دلسوزانه به اراده تأثیر بگذارند، اما مجبور نیستند آن را احساس کنند. آنها احساسات را به شکلی بیرونی می کنند که دیگران بتوانند آن را درک کنند. بازیگری در دنیای واقعی کشنده است. اگر همه احساساتی که نشان میداد واقعی باشند، هیچ حاکم یا رهبری نمیتواند نقشی را ایفا کند. پس خود کنترلی را یاد بگیرید. انعطاف پذیری بازیگر را بپذیرید که میتواند چهره خود را با احساسات مورد نیاز شکل دهد. مرحله دوم در فرایند خودسازی تغییر در استراتژی جورج ساند است. خلق شخصیتی به یاد ماندنی، شخصیتی که توجه را به خود جلب می کند، بالاتر از سایر بازیکنان روی صحنه قرار می گیرد. این بازی آبراهام لینکن بود. او می‌دانست که مرد وطن پسند و معمولی نوعی رئیس جمهور بود که آمریکا هرگز نداشت، اما از انتخابش لذت می‌برد. اگرچه بسیاری از این ویژگی‌ها به طور طبیعی برای او ظاهر شدند، او آنها را بازی کرد. کلاه، لباس و ریش. هیچ رئیس جمهوری قبل از او ریش نبسته بود. همچنین لینکن اولین رئیس جمهوری بود که از عکس‌ها برای انتشار تصویر خود استفاده و به ایجاد نماد رئیس جمهور خانه‌دار کمک کرد.
با این حال درام خوب به چیزی بیش از یک ظاهر جذاب یا لحظه‌ای برجسته نیاز دارد. درام در طول زمان اتفاق می‌افتد. این رویدادی در حال آشکار شدن است. ریتم و زمان بسیار مهم هستند. یکی از عناصر مهم در ریتم درام تعلیق است. به عنوان مثال، هودینی گاهی اوقات می توانست اقدامات فرار خود را در چند ثانیه تمام کند، اما آنها را به چند دقیقه کشید تا تماشاگران غرق شوند. نکته کلیدی برای نگه داشتن مخاطب روی لبه صندلی این است که اجازه دهید رویدادها به آرامی اتفاق بیفتند. سپس سرعت آنها را در لحظه مناسب طبق الگو و سرعتی که شما کنترل می‌کنید افزایش دهید. حاکمان بزرگ از ناپلئون تا مائو تسه-تونگ از زمانبندی نمایشی برای غافلگیری و منحرف کردن مردم خود استفاده می کردند. فرانکلین دلانو روزولت اهمیت صحنه‌سازی رویدادهای سیاسی را با نظم و ریتم خاصی درک کرد. در زمان انتخابات ریاست جمهور او در سال 1932 ایالات متحده در میانه بحران اقتصادی وخیمی بود. بانک‌ها با سرعت نگران کننده‌ای در حال ورشکستگی بودند. اندکی پس از پیروزی در انتخابات، روزولت به نوعی عقب نشینی کرد. او چیزی درباره برنامه‌ها یا انتصابات کابینه خود نگفت. حتی از ملاقات با رئیس جمهور فعلی هربرت هوور برای بحث درباره انتقال امتناع کرد. در زمان تحلیف روزولت کشور در وضعیت اضطراب شدیدی قرار داشت. روزولت در سخنرانی تحلیف خود سرعت را تغییر داد. او سخنرانی قدرتمندی داشت و به وضوح نشان داد که قصد دارد کشور را در مسیری کاملا جدید هدایت کند و حرکات ترسوی پیشینیان خود را از بین ببرد. از آن زمان به بعد سرعت سخنرانی‌ها و تصمیمات عمومی او، انتصابات کابینه و قوانین جسورانه با سرعتی باور نکردنی آشکار شدند. دوره پس از تحلیف به 100 روز معروف شد و موفقیت آن در تغییر حال و هوای کشور تا حدی ناشی از حرکت هوشمندانه روزولت و استفاده از کنتراست دراماتیک بود. او مخاطبان خود را در حالت تعلیق نگه داشت، سپس با یک سری حرکات جسورانه به آنها ضربه زد که بسیار مهمتر به نظر می رسید، زیرا آنها از ناکجا آباد آمده بودند. شما باید یاد بگیرید که رویدادها را به شیوهی مشابه سازماندهی کنید. هرگز همه کارت‌های خود را به یک باره آشکار نکنید، بلکه آنها را به گونه‌ای باز کنید که تأثیر دراماتیک آنها را افزایش دهد. علاوه بر پوشاندن بسیاری از گناهان، نمایش خوب می‌تواند دشمن شما را گیج کند و فریب دهد. در طول جنگ جهانی دوم، برتولت برشت، نمایشنامه نویس آلمانی در هالیوود، به عنوان فیلمنامه نویس کار می‌کرد. پس از جنگ او را به دلیل همدردی‌های کمونیستیش مقابل کمیته فعالیت‌های غیر آمریکایی مجلس نمایندگان فراخواندند. سایر نویسندگانی که برای شهادت فراخوانده شده بودند قصد داشتند اعضای کمیته را با موضوعی عاطفی خشمگین تحقیر کنند. برشت عاقل‌تر بود. او کمیته را مانند ویولن می‌نواخت، آنها را مجذوب خود می‌کرد و در عین حال فریبشان می‌داد. او با دقت پاسخهایش را تمرین کرد و وسایلی به همراه آورد، به خصوص سیگاری که روی آن پف کرد، زیرا می‌دانست که رئیس کمیته سیگار برگ را دوست دارد. در واقع او کمیته را با پاسخهای خوش ساختی که مبهم، خنده‌دار و دولبه بود فریب داد. او به جای یک صدای خشمگین و صمیمانه با نمایش صحنه‌ای دور آنها حلقه زد و آنها او را رها کردند. دیگر جلوه‌های دراماتیک برای کارنامه شما عبارت است:
از حرکات ظریف هنگام سخن گفتن، عملی در یک لحظه اوج که نماد پیروزی یا جسارت شماست. عبور دراماتیک سزار از روبیکون حرکتی زیبا بود، حرکتی که سربازان را خیره کرد و به او ابعاد قهرمانانه داد. همچنین باید اهمیت ورودی و خروجی صحنه را بدانید. هنگامی که کلئوپاترا برای اولین بار سزار را در مصر ملاقات کرد، در فرشی پیچ خورده به آنجا رسید و ترتیب داد که آن را جلوی پای او باز کند. جورج واشنگتن دوبار با شکوفایی و هیاهوی قدرت را ترک کرد. او به عنوان یک ژنرال، سپس به عنوان یک رئیس جمهور که از حضور در دور سوم امتناع کرد و نشان داد که می‌داند چگونه لحظه را به صورت چشمگیر و نمادین رقم بزند. ورودی‌ها و خروجی‌های شما باید با دقت طراحی و برنامه ریزی شوند. به یاد داشته باشید که زیاده روی می‌تواند نتیجه معکوس داشته باشد. این روش دیگری به منظور صرف تلاش بیش از حد برای جلب توجه است. بازیگر ریچارد برتون در اوایل کار خود متوجه شد که با ایستادن کامل روی صحنه توجه را به خود جلب و از سایر بازیگران دور می کند. به وضوح آنچه انجام می دهید مهمتر از نحوه انجام آن است. ظرافت و سکون تحمیلی شما در صحنه اجتماعی بیش از افراط در نقش خود و حرکت بیش از حد اهمیت دارد. در نهایت یاد بگیرید که نقش‌های زیادی را بازی کنید. هر چیزی باشید که لحظه نیاز دارد. ماسک خود را با موقعیت تطبیق دهید. در چهره‌هایی که می‌پوشید تغییر پذیر باشید. بیسمارک این بازی را به کمال انجام داد. برای یک لیبرال او لیبرال و برای یک شاهین او شاهین بود. او را نمیتوان گرفت و آنچه را نمیتوان گرفت نمیتوان مصرف کرد. تصویر: دریای یونان، خدا پروتئوس، قدرت او ناشی از تواناییش برای تغییر شکل به میل خود برای هر لحظه است که نیاز دارد. هنگامی که ملاوس برادر آگرانمون سعی کرد او را بگیرد، پروتئوس خود را تبدیل به یک شیر و سپس مار، پلنگ، گراز، آب روان و در نهایت درختی پربرگ کرد. قدرت: بدانید که چگونه همه چیز برای همه مردان باشید، تغییر پذیر و با احتیاط، دانشمندی میان علما، قدیس میان قدیسان. این هنر برنده شدن بر همه است، زیرا مانند آنها را جذب می کند. به خلق و خوی توجه داشته باشید و خود را با خلق و خوی هر فردی که ملاقات می کنید تطبیق دهید. به نوبه خود از افراد جدی و شوخ طبع پیروی کنید و خلق و خوی خود را با احتیاط تغییر دهید. تغییر روی کرد: واقعاً هیچ تغییری برای این قانون انتقادی وجود ندارد. تئاتر بد است. حتی طبیعی جلوه دادن هم نیاز به هنر دارد. به عبارت دیگر بازی بد فقط باعث خجالت می شود. البته نباید خیلی دراماتیک باشد. از ژست هیستریونیک خودداری کنید، اما به هر حال این تئاتر بدی است، زیرا قوانین دراماتیک قرنها را در برابر بازی بیش از حد نقض می کند. در اصل هیچ تغییری برای این قانون وجود ندارد. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.